کودک خردسال با پستانکی در دهان و چفیه‌ای برگردن در آغوش مردی که او را نمی‌شناسد. لاجوردی، کسی که این کودک خردسال را که به تازگی مادرش در عملیاتی کشته شده در آغوش گرفته. اما آینده نامعلومی که در انتظار این کودک است چیست؟ این کودک کسی نیست جز مصطفی رجوی، فرزند مسعود رجوی. برای شنیدن مختصری از داستان زندگی مصطفی رجوی با این ویدیو همراه باشید. ممنونم که برای اضافه کردن اطلاعات تاریخیتون کانال تاریخنامه رو انتخاب کردید. سال 1360 خانه موسا خیابانی که مرکز فرماندهی ترورهای منافقین در تهران بود شناسایی شد. خیابانی که نفر دوم سازمان بود به همراه اشرف ربیعی، همسر مسعود رجوی و 20 نفر دیگر از نیروهای رده بالای سازمان در جریان درگیری با نیروهای امنیتی سپاه کشته شدند. اما در جریان این درگیری تنها یک نفر نجات پیدا کرد. کودک خردسالی به نام مصطفی رجوی، معروف محمد رجوی، که تنها فرزند مسعود رجوی بود و با فداکاری یک پاسدار نجات پیدا کرد. بعد از شکست عملیات مرصاد در زمان جنگ کویت، رجوی به بهانه خطر جنگ برای کودکان اونها را از خانواده ها جدا کرد و به اروپا برد. در پانسیون های متعلق به سازمان خودش نگهداری کرد و سالها بعد، زمانی که پادگان اشرف با بحران نیرو مواجه بود، این بچه ها که عموماً در دوره نوجوانی به سر می بردند به اشرف برگردانده شدند. حضور مصطفی رجوی در پادگان اشرف یک استفاده بزرگ برای مسعود داشت که می خواست بگوید من استثنایی برای هیچ کدام از بچه ها قائل نیستم و پسر خودم را هم به پادگان اشرف آوردم. اما محمد با ورود به پادگان اشرف آنچنان ناراضی بود که از همان روزهای اول سر ناسازگاری گذاشت و سرکردگان رده بالای سازمان برای پنهان کردن نارضایتی وی از مناسبت‌های فرقه‌ای درون منافقین و اختلاف با پدرش، او را در خانه جدا در پادگان اشرف جای داده بودند و انواع و اقسام امکانات را با این هدف که وی را راضی نگه دارند در اختیارش گذاشتند. فرزند رجوی از بریدگان سازمان به حساب می آید. یک بار با همراهی چند تن از دوستان همسن و سالش همراه با یک قدروی سنگین نظامی شبانه به سیمخاردارهای اطراف پادگان اشرف زد و در حالی که سعی داشت از سقف کامیون به آن سوی سیمهای خاردار بپرد توسط یکی از محافظین دستگیر شد. نفرات همراه او همگی به انفرادی منتقل شدند و به شدت تحت فشار کتک و شکنجه قرار گرفتند. اما محمد صرفاً به محل اقامت خودش منتقل و در آنجا محبوس شد. بعد از سقوط صدام و ورود آمریکایی‌ها به عراق، آمریکایی‌ها به سراغ اشرف و ساکنان آن آمدند. به گفته اعضای جدا شده سازمان، مترجم فارسی آمریکایی‌ها چند بار خواهان صحبت نظامیان آمریکایی با پسر مسعود رجوی شد، اما با مخالفت شدید سرکردگان سازمان روبرو شد. محمد بعد از انتقال به خانه امن سازمان منافقین موفق شد در یک فایل صوتی به صورت مخفیانه وضعیت خود را ضبط کرده و فایل را برای یکی از دوستانش که او هم منتقد رفتارهای سازمان بود ارسال کند. محمد به او اعلام کرده بود که اینها قصد دارند مرا از بین ببرند. در صورتی که خبری از من نیافتی و مطمئن شدی که مرا کشتند، این فایل را منتشر کن. بعد از خروج منافقین از کمپ اشرف، او نیز با منافقین به لیبرتی منتقل شد و در مراحل انتقال به کشور آلبانی از عراق خارج شد و به نروژ فرستاده شد. در نروژ از یک سو دیگر یک نوجوان نبود که با فشار و محدودسازی سرکردگان سازمان امکان صحبت کردن علیه تشکیلات را نداشته باشد. از سوی دیگر ترس از تصمیم سازمان به حذف او، که البته مسئله دور از ذهنی هم نبود، باعث شد تا فقط چند بار به صورت مختصر به انتقاد از سازمان بپردازد. سازمان برای راضی نگه داشتن او شرایط راحت تری را برای زندگی او در نروژ فراهم کرد. از حقوق چند هزار دلاری ماهانه تا خرج بالای تحصیلش در یکی از دانشگاه‌های معتبر نروژ، از جمله امکاناتی بود که سازمان برای ساکت کردن پسر رجوی پرداخت می‌کرد. اما همه اینها باعث نشد تا به انتقاداتش نسبت به سازمان و شکنجه نیروهای آن دست بردارد.